خوش اومدید به شهر آکلند، پایتخت اقتصادی و بزرگترین شهر کشور نیوزیلند. اینجا اولین مقصدمون توی یکی سفرمون به قاره اقیانوسیه هستش و قرار کلی کشورهای مختلف رو توی این سفر بریم و ببینیم و به شما هم نشون بدیم. اول از همه اومدیم نیوزیلند، بعدش میریم استرالیا، فیجی، جزایر سولومان و کلی جای دیگه توی قاره اقیانوسیه. با ما همراه باشید. توی این ویدیو منحصراً میپردازیم به شهر آکلند، ولی بعد از این میریم کلی جای دیگه نیوزیلند رو میبینیم، هم جزیره شمالی هم جزیره جنوبی، و بعدش ادامه میدیم به استرالیا. توی این مسیر دور و دراز با ما همراه باشید. در ضمن یه چیزی هم که خیلی نیوزلند رو نسبت به استرالیا متفاوت میکنه وجود بومی هاشون هستش، بهشون میگن ماوری، و توی این ویدیو قراره راجع بهشون صحبت بکنیم و با چند تاشون هم مصاحبه بکنیم. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. بزن بریم. جغد هری پاتره. اجاره ها یه جای نسبتا معمولی، چه هزینه‌ای باید بپردازی برای ماهانه؟ به به. I see a lot of people here, especially in this bar, having tattoo. Can you tell us about tattoo? دیگه دستش هم آورده بالا. Of dawn in the valley below, through the mist, the echoes rise, a call to the brave to touch the skies. Oh, rise, the world arise. رسیدیم به فرودگاه آکلند و بالاخره از این صف دور و دراز مارپیچی بایو سکیوریتی رد شدیم. خیلی زیاد بودا، یه 3-4 تا صف رد کردیم تا برسیم به اینجا، ولی مناظر از بالا فوق‌العاده بود. من داشتم واسه میگفتم یعنی اگه لهجه‌ش انقدر بد نبود من حاضر بودم بیام اینجا زندگی کنم. آره واقعا. 10 minutes should sound like teen minutes. ولی واقعا بچه‌ها اینجا سختگیرترین نقطه دنیاست از لحاظ بایو سکیوریتی. یعنی مثلا مطمئن باشن دارو، غذا، مزا، چیزایی که میاری باعث آلودگی محیط زیست اینجا نمیشه. به خاطر همین خیلی سختگیرن روی این چیزا. یعنی من فکر می‌کردم آمریکا سختگیره، الان فهمیدم نیوزیلند اصلا یه لول دیگه است. خیلی وحشتناکه. خیلی طول کشید تا رد شیم از این حالا قضیه. یه همچین برنامه‌ای نبود. ما فکر کنم یه ساعت و نیمه تو راه بودیم. آره. ولی بالاخره دیگه وارد این کشور زیبا شدیم. بزن بریم. آقا حمید اومد فرودگاه دنبالمون و قراره که این 3 روز توی آکلند مزاحمشون بشیم. دستشون در نکنه دعوتمون کردن. خوشحال شدیم. خیلی ممنون. یکی از دنبال کننده‌های خوبمون بودن که دیگه پیام دادن و ما هم دیگه حسابی خوشحال شدیم که الان در خدمتشونیم. خوشحال شدیم اومدیم پیشمون اتفاقا. 10-12 سال هم اینجا زندگی میکنین، درسته؟ خب پس میتونین کلی بهمون اطلاعات عالی بدین. آره دیگه. مرسی، ممنون از میزبانیتون. حالا ببین چه محله‌شون هم قشنگه. استراحتی کردیم خونه میزبانان عزیزمون و مثل همیشه دوستای عزیزمون میدونستم من قرمه سبزی دوستم، قرمه سبزی درست کردم. انقدر هوا اینجا خوبه، اینجا یه منظره خیلی زیبا داریم به اقیانوس، خیلی سفر رو داره هیجان انگیزترم میکنه. حالا بریم که با دوستای عزیزمون آشنا بشیم. بهار جونم اومده از کار
وای مرسی بچه ها، بهاره عزیز زحمت کشیدین حسابی. بعد دیگه قرمه سبزی منو اینجا میبینین که قراره به حسینم بدم. آره درسته؟ اینطور میگه. آره بنده خدا حسینم همچنان در حال کاره، اینو گرفته دستش که ما بشینیم قرمه سبزیمونو بخوریم. بعد من عاشق این درخت جلوی در خونه‌شون هم شدم ها. نگاه چقدر خوش رنگ و خوشگله. میگم من نگرانم این به موقع تموم نشه، میخوایم بریم بیرون، همینجوری دارم میزنم تو سر کله خودم این به موقع تموم شه. اصلا ریخته. اشکال نداره. قرمه سبزی بخور آرامش میگیره. نه. خب بفرمایید خونه خودتونه، تو رو خدا. خب حالا تا وقتی که حسین کارشو تمام بکنه و به ما جوین بشه، من و حمید و بهاره جون پا شدیم اومدیم بیرون ساحل‌های اطرافو ببینیم. اول از همه هم داریم میریم سمت میشن بی، بریم یه سری بزنیم ببینیم شهر چه شکلیه. حمید جون بگو اینجا چه منطقه‌ایه ما داریم راه میریم؟ میشنبه. میشنبه‌ایه؟ آها کل اینجا میشنبه‌ایه؟ این ساحل اسمش میشنبه، توریستیه. وایبش با جای دیگه فرقش اینه که خب کافه داره ولی فقط اینجا ساحل نیستش، بیشتر جاها فقط ساحله، ولی اینجا شلوغیش و باحالیش به خاطر اینکه مردم میان برای هم کافه میشینن، بار میشینن، خب ساحل هم داره، شنا هم میکنن، پیکنیک هم میان. خیلی وایب خوبیه. چه باحال، این راه هم درست کردن که شنی نشیم، ولی خب تا تهش نمیره، تا اینجا فقط برامون فرش مهد کردن. به این درخت هم میگن درخت کریسمس. البته مال ما فرچه‌ای بودش، گلای قرمز پشمالو فرچه‌ای. ببینید این همون درختای کریسمسه که بهش میگن، به خاطر اینکه دقیقاً زمان کریسمس اینجوری گلای قرمز روش در میاد. چقدر کوچیک بود. خیابون میشنبهشون تا همینجا بود و تموم شد. یعنی این قسمتش قسمت شلوغ‌ترینشه. این همون مجسمه های لوکاله. بهش چی میگن؟ هر کدوم مثل خداشون یه چیزایی مثل این استالین اسمشون رو نوشته احتمالاً. این جزیره روی آبه ها، همینجوری جزایر کوچولو موچولو رو داریم میبینیم. اکثر این مغازه‌ها که می‌بینیم بسته است. الان ساعت هنوز 7:30 تقریبا و بستن. انقدر زود میبندن مغازه‌ها. فقط رستوران‌ها بازه. همه جون داشت یه چیز جالب برام میگفتش که اینجا یه سریا میان بکپکر
و کارشون کیوی کندنه. خب همینجا یه توضیح بده قضیهش چیه؟ اونایی که میان اینجا مسافرت یعنی بکپکری اصطلاحاً مثلا کشور اروپایی مثلا کوله به دوشان. آره دقیقاً مثلا از آلمان هم خیلی زیاد میان اینجا ماه سپتامبر حدوداً میان یه ون میخرن که توش در واقع دوشک و تخت و چیزای کوچیک آشپزخونه اونجا در واقع خونه‌شونه میخوابن و میگذرونن. البته میرن جایی که مثلا 6 7 نفره تخت شیر میکنن بکپکری اصطلاحاً. یه هاستل مثلا. آره باریکلا آره. بعد اینا میان کل نیوزلند رو میگردن و هم تفریح میکنن هم برای اینکه درآمدی هم کسب کنن میان پارت تایم کار میکنن. حالا بستگی به منطقهش دارن. مثلا تو کارخونه تو قسمت پروداکشن میومدن پارت تایم کار میکردن، مخصوصا تو جزیره جنوبی که خیلی نیرو نیاز دارن برای میوه چینی، یعنی میتونه از چیدن بری باشه تا فصل کیوی باشه، مثلا برای برداشت کیوی. هر سال هم میان تجربه هم که کسب میکنن به عنوان یک اکسپریانس جاب براشون میشه و بعضی وقتا ادورتایز میشه، مخصوصا هم اگه نیرو کم باشه حقوقاش هم خیلی خوبه. تو زمان کرونا که واقعا نیرو کم داشتن این بکپکرها هم نیومده بودن که بیان بشینن، تا ساعتی $60 هم دنبال نیرو میگشتن برای کسایی که با تجربه 2-3 سال مثلا تو کیوی چینی هم بیان برای کیوی چینن. هم خوبه، هم درآمد در واقع کسب میکنن، هم کل نیوزلند رو 4-5 ماه میمونن میگردن و آخر سر هم ونشون رو با قیمت خیلی پایین میفروشن و میره تا سال بعد که دوباره بخوام. خیلی فکر ساعت $60 برای کیوی چیدن. بعد حالا اینکه انقدر به اینا میگن کیوی فقط به خاطر اون فکر می‌کنم پرنده سه تا چریه پرنده بسیار لوکال و معروف داره که از نظر جثه‌ای مثل مرغ یه منقار تیزی داره که حتما تو سفرتون اینجا در موردش میبینید و خیلی هم محافظت شده. خودت هم زیاد میبینید اینجا؟ نه اصلا بیرون نمیاد، فقط حیوان ترسویه و اصلا تو قسمت شهری که در واقع دیگه نسلش کم شده و اصلا جایی هم که میدونن هست خیلی محافظت شده است و معمولا هم فقط تو شبا میان، تاریکی میان. یعنی شما اگر یه جایی هم برید که محل نگهداری کیویه اون اتاق تاریکه به خاطر اینکه نور اونا خیلی جایی هستش که ما بتونیم بریم از نزدیک ببینیمشون. مثلا میدونم تو روتردام جاهایی داره که مخصوص اوناست. اینجا هم تو باغ وحشش یه منطقه از یه قسمت تاریکیه که برای کیوی است. به مردم اینجا مثلا لوکال اینجا از قدیم باشن اصطلاحشون کیویه. مثلا به استرالیا میگن اوزی، به اونایی که تو بریتانیا میگن بریتیش امریکن، اینجا میشن کیوی. میوه کیویه که در واقع یه جورایی به این شکل امروزیش اینجا دیولپ پیدا کرد که یه اندازه خیلی کوچیک‌ترش از چین وارد اینجا شد. یه کشیشی بود که اومد روش کار کرد و بر همین هم اسمشو گذاشتن کیوی و تو کل دنیا پخش شد. نیوزلند هم منهای اون کیوی سبز رنگ رو که با اون موهایی که روی پوستش خیلی زیاده، یه کیوی که مخصوص خودشه بهش میگن گلد کیوی که خیلی هم والیوبل برای خودشون. بله این پوستاش نرمه دیگه، اون پرزار رو نداره، یه جورایی در واقع اختصاصی خودش نیوزلند به عنوان گلد کیوی نیوزلند. فصل خاصی داره برای اون که بخوایم امتحان کنیم یا نه همیشه هست؟ بیشتر وقتا هست، یعنی فکر می‌کنم الان اگه بگردیم هست، فکر می‌کنم طرفای زمستون کمتر میشه، بیشتر میشه. بیشتر میشه اون موقع. یک زمانی کیوی سبز گرین کیوی زیاد میشه، یه زمانی گلد کیوی میشه و تولیدشون هم خیلی زیاد میشه و تقریبا آره حتی فکر کنم بریم مغازه‌های لوکالشون که میوه اگه ابداع خودشون هم هست و یکی که میگه اینقدر خوبه و پرزم نداره و خوشمزه است، باید حتما امتحانش کنیم. آره حتما باید امتحان کنیم. زندگی اینجا چجوریه نسبت به این کار و درآمد و اینا؟ زندگیاشون راحت هست؟ به نسبت آره خیلی این سیستم درآمد و کارشون به هم و خرجاشون به نسبت به هم میخوره. مثلا دخل و خرج به هم. آره تقریبا اینجا الان در حال حاضر فکر کنم حدوداً مینیمم درآمد، یعنی مینیمم که قانون کاره $23 خوردی اگه اشتباه نکنم ساعت. 20 بله دقیقاً. یه مقدار خب توی خود آکلند هم خرید خونه هم اجاره خونه خب گرونه به نسبت برای خورد و خوراک و این مسائل، دخل و خرج خوب میخوره به هم. تقریبا اون کسی که مینیمم هم کار کنه و بیاد حدوداً هفته 20 ساعت چه دانشجویی کار کنه که 40 ساعت کار کنه که خیلی بهتر، میتونه درآمد تقریبا $50,000 حدوداً در سال، حالا ماه کمتر در ماه باید حساب. مثلا اگه یکی بخواد بیاد اینجا یه جایی رو برای خودش اجاره کنه، مثلا اجاره ها یه جای نسبتاً معمولی چه هزینه‌ای باید بپردازه برای ماهانه؟ اینجا تقریبا الان دیگه اوریج برای خونه دو خوابه فکر می‌کنم دیگه الان حداقل هفته 600-650 دیگه هست. یه جای معمولیه خوبه. بعد یه جای معمولی، یعنی نمیگم خیلی پایین، نمیخوام بگم خیلی خوب، ولی دیگه فکر کنم دیگه حدودا 600 دیگه الان باید حدودا دلار نیوزلند. بله دیگه دلار نیوزلند تقریبا 1.5 تا 2 برابر تقسیم بشه میشه برای دلار آمریکا، میشه هفته مثلا 300 خوردی مثلا برای آمریکا. اینجا هفتگی پس شارژ میکنن؟ بله اینجاش هفتگیه، در واقع قراردادم ببندی هر جمعه ولی پیمنت ها هفتگیه. برای دانشجوها چطور؟ دانشجوها اگر اینترنشنال باشن
تقریبا میتونم بگم 99% برای پی اچ دی میان اینجا. اولا که زبانش انگلیسیه، دوما که برای دانشجوی پی اچ دی به صورت اینترنشنال محاسبه نمیشه، لوکال حساب میشه، برای همین قیمت خیلی پایینتری حساب میشه. برای همین فاندایی که دانشگاه‌ها یا استادا دارن برای دانشجوی پی اچ دی برای تحصیل 3-4 ساله خیلی از اینداستری میگیرن، حالا یا از خودشون تهیه میکنن یا از دانشگاه میگیرن، خیلی راحت‌تر میتونن برای دانشجوها فاند تهیه کنن. برای همین یکی از مقصدهای خیلی پاپولاریه برای دانشجوها بیان اینجا و دکتراشون رو اینجا ادامه بدن. برای لیسانس و فوق لیسانس خب معمولا کمتره، به خاطر که باید هزینه اینترنشنال بدن. خب معمولا قیمت سال 30-40 هزار دلار شاید حدودا کم، تقریبا 30,000 تا فکر کنم الان باشه. برای همین خیلی فرق میکنه. خب دستتون در نکنه، مرسی از توضیحاتتون. خب بریم به سمت خونه و ببینیم حسین در چه حاله. اومدیم بیرون زندگی شبانه جمعه شب اوکلند ببینیم چه خبره. تا خود ساعت 9:30 شب من کارم طول کشید به خاطر اینکه دیگه ظهر رسیدیم و از ظهر شروع کردم، من شدم تا آخر شب کار کنم و بالاخره خلاص شدم و فردا صبح هم یه 2-3 ساعتی کار دارم، بعدش دیگه مرخصی هم شروع میشه. این ورش دارن ملت بسکتبال بازی میکنن، ساعت 10:30 شب الان، و الان داریم میریم که خیابون بارا و رستورانای باحالش رو ببینیم. اینجا الان کجاست حمید جون؟ اینجا سیلو پارک. سیلو پارک. بله. چه غذا خیابونی های باحالی داره. کرپ هم داره. به به، هیچ گوشتا نیستم اگه نمیدونم کار اون کرپه. اوه چه میگوهایی. حسین میگو میبینه، من کرپ میبینم. کرپ هم به شما نشون نمیده که، همش میگو رو نشون. آقا اونو نشون بده. نگاه چیزم داره، قیمت ها $6 تا $10 نیوزیلندیه که مهم نیست، مهم اینه. به به بابا اون مهم بود. یعنی بین 4-5-6 دلار آمریکا میشه. اینم کرپاشه که قیمتاش حدوداً 7-8 دلار آمریکاییه. شاید غذاهای چینی داره. As a matter of fact, it's on my mind that you ain't stuck to me. Like that, it's like that. Every new step I take, you will be there. Every new step I make, a passenger, this new telephone. When I get your call, I'm on shoulder. Can't believe you called my home. As a matter of fact, it's on. Are you from here? I came from California. How are you enjoying it? Oh, I love it. Yeah, I love it. Thank you. این خانمی که میبینید خونش رو تتو کرده یکی از محلی های اینجا هسته، چون مثل که هر کسی حق تتو کردن خونه نداره. The electric slide is in motion, ladies and gentlemen. Let's go. Come on. To you, I guess I'm just a clown. Pick you up each time you're down. Oh, baby. Oh, baby. To me, I everything. Sweet song that I can sing. Oh, So what's your name? Priscilla. You were born here, huh? Yes. Oh wow, nice. How long? 33. So I'm 33 now, 33. Oh, we're almost the same age. How old I'm are you? 32. Oh yeah. Nice, very nice. Yeah, I love your tattoo, by the way. Thank you. This tattoo means that you're from North, right? Yeah. Oh, And great. Maori, so indigenous to New Zealand. Oh, great. Thank you so much. It's great. What's your name? Hi.
She's a Maori. You were raised in what city? So I was raised in Tamaki Makaurau, Auckland, but I grew up in other places called Taranaki in a little town called Waitara. So yeah, tell me about your favorite food or local food here. Local food for us, Māori, we have a food called hangi. And hangi is a very traditional food that we would bury into the ground and steam with rocks. So we bury the food in rocks. Yeah. It's very similar to the way people are cooking their food in Hawaii. Yes. We Yeah. got a lot of similarities, and also Hawaiian culture and their language is quite similar to Māori language. We've been to French Polynesia and I guess they have similar Yes. culture, similar food. Definitely connecting us to all the Pacific Islands. We actually say in Māori them that we travelled on a waka, a canoe, from Hawaii, all the way over to Aotearoa, New Zealand. So I see a lot of people here, especially in this bar, having tattoo in their chain, right? So can you tell us about tattoo? That specific one is a moko kauai that is specifically worn by women. So moko kauai is traditional tattoo, what we call tamoko, that is worn for those women that are leaders in their own selves. That So they are should be representing- business owners? Or They should be, and they are. They're also the people in the family. They're the ones that hold the most respect. They are the ones that lead the family, so typically. it means not all people or like not all local people can have it. Only the ones who are leaders or the one who are Typically, depending elders, on what tribe or what we call iwi, it would be matriarch of the family that would be wearing it. I'm the youngest of my family, so I would only wear it once. Both my mother and my sister would wear it. Oh, so you cannot maybe have it until you have kids or have your own business or basically you're settled? Or- Majority of the time, it's depending on those. We go by our family members, so those that are older than us. So after that fact, we would have it. And if we would like it, there's a lot of tradition and a lot of respect that you have to be aware of when you get it. So how many tattoos, how many areas there are? So this one here is called a moko kauai, which is only for females. And then for males, they call it mata ora. So they have their whole face done. And then generally, depending on which area you're from, you will get a different type of tamoko. The pattern is depicting the area that you're from. How many different areas? There's many areas, I can't count, but we have over 100 different tribes Wow. or iwi in New Zealand. So over 100 tattoos, different tattoos, right? Yes. Do you see matching tattoos often? Yes, we do see a lot of matching tattoos. So it means they're from the same area, right? Or no? Yes, there's only very little that changes depending on the area. Depending on some areas, they really went for mostly seafood as food. So they take a lot of the description designs from seafood and then designs in tattoos like tamoko. Oh. Do you want to share anything else that is completely for your own local Myself? culture? Well, I really recommend coming here to New Zealand. It is a really beautiful culture, Te Ao Māori, a beautiful place to see in Aotearoa, and I hope everyone likes to come see and enjoy. Do you have any local dances? Oh, there's heaps, but I won't do it now. We call them haka, which is a form of dance that we do that you will see in rugby when we do rugby. And that dance is what we would do when we would fight against opposition. And it's pretty much amping the group, I would say, to get themselves ready for war. Oh, is it And- usually for males? No, females can do it. Females are definitely able to do it. Males take a lot of power into it, but there is a lot of very strong, independent Māori women out there. So the haka is something that's well known. If you ever get the chance to, I would recommend asking about the poi, which is something that we use. It is, in a description, a ball that we hold with a string. We use it as the way of a bird flying. So that is something that we use here. Guys, thank you for all this information. I'm sure it's very useful for all the viewers. Thank you. Thank you so much. And you're really good.
آخرش یکی از این خانوما به من گفتش که اینجا تنها بار آکلنده که صاحبش ماوریه، به خاطر همینه که ماوری‌ها اینقدر زیاد میان اینجا و تا جایی که دیدیم اکثرا ماوری بودن. اسمش بلو فراگ بود؟ قورباغه آبی. قورباغه آبی. آره خیلی تجربه جالبی بود. همینجوری اینجا رو پیدا کردیم و این همه از این ماوریایی که تتوهای خاص خودشونو دارن دیدیم و دیگه ما هم خیلی خاص بودیم اونجا. چقدر هم همه با همون مهربون بودن، میومدن با همون صحبت میکردن و بهمون خوش آمد میگفتن و پرسیدن کجا دارین میرین، پیشنهاد میدادن. واقعا خوشحالم که همینجوری اتفاقی اومدیم و سر از اینجا در آوردیم. حالا جالبه این گروهی که پشت سر من میبینین با اون که از نظر چهره شبیه همین ماوریا هستن، شبیه بومیای نیوزیلند هستن، ولی در واقع اینا بهشون میگن پاسیفیک آیلندر و جزء بومیای این جزیره نیستن. اینا کسایی هستن که از جزایر پولینسیایی دیگه مثل کوک آیلند و ساموآ و اینا مهاجرت کردن به نیوزیلند، به خاطر اینکه نیوزیلند خب توی برهه خیلی بیشتر از اون جزیره، سریعتر از اون جاهای دیگه پیشرفت کرد. حالا اینا مهاجرت کردن به اینجا که شرایط زندگی بهتری داشته باشن. بیشتر از همه از روی تیپشون و حالا حتی وزنشون میشه تشخیص داد. مثلا اگر که توی جمع ماوری باشی شاید مثلا یه 20% اضافه وزن داشته باشن، ولی اون پاسیفیک آیلندرها مثلا 80% 90%. و کلا خب چهره‌هاشون همه شبیه همه. قاطع اینه که حالا هزاران سال پیش تمام این جزایر پولینسیا توسط افرادی کشف شد که ماجراجویا و کشتیران‌هایی بودن که از سمت فیلیپین اومدن و کل این جزایر رو به تدریج کشف کردن تا دیگه در نهایت رسیدن به هاوایی. تمام اینا هم اصالتاً از بومیای تایوان بودن، یعنی از تایوان شروع شدن و تا هاوایی رفتن و حتی از اون طرف تا ماداگاسکار آفریقا هم رفتن. و حالا نیوزیلند هم خب جزء پولینسیا است، جزء همون جزایری هست که از این طرف توی اقیانوسیه بهشون رسیدن و تهش دیگه بومیایی که اینجا موندن تبدیل شدن به این ماوریا که خب امروزه حدوداً 20% جمعیت نیوزیلند رو تشکیل میدن و 10% جمعیت نیوزیلند هم همین پاسیفیک آیلندرایی که شبیه ماوریا هستن تا حد خوبی، ولی از جزایر دیگه اومدن تشکیل میدن. حالا اومدیم این ور پل، گفتن که این ور پل محله دیگه پارتی کردن جوونا و خیابون شلوغ پلوغ جووناست. اسمش چیه این یکی محله این طرف؟ اسم خاصی داره؟ اینجا هم روز همون کلابای وایداکت حساب میشه. وایداکت. اوکی. خوبه. حالا جمعه شب 12 شب و حداقل فهمیدیم که زندگی شبانه آخر هفته هاشو داره، میتونه شلوغ پلوغ و باحال باشه. I'm shuffling. به به چه صبحونه‌ای ببین قراره بزنیم توی حیات خونه بچه. چقدر باحاله. سینی برامون سوسیس و ماشروم زدن، بعد اون منظره زیبا که اون برداری خیلی جذابه.
صبح از این قشنگتر دیگه نمیتونه شروع بشه. خیلی به. جذابه. هوای عالی. مرسی خسته نباشین. دستتون درد نکنه. به به. امروز برای اولین فعالیتمون اومدیم باغ وحش آکلند. معمولا ما باغ وحش نمیریم چون که دوست داریم حیوونا رو تو خود حیات وحش ببینیم، ولی اینجا چون که پرنده کیوی رو معمولا توی طبیعت به راحتی نمیشه پیدا کرد و جزء نمادهای اصلی کشور نیوزیلنده، به هر حال باید یه جایی که ازشون حفاظت میکنن این پرنده ها رو ببینیم و دیگه حالا ما گفتیم بیایم همین اول کاری با این پرنده نماد کشورشون آشنا بشیم و حالا در کنارش یه سری چیزای دیگه هم تو این باغ وحش میبینیم. اینا پرنده های بومی نیوزیلنده. گفتی چه شکلیه؟ ترسو هن؟ ترسو هم پرواز نمی کنن، اصلا بری دنبالشون میدوئن بیشتر. در رفت. این چه جالبه. اینجا رو یه میمون همین الان وسط باغ وحش برای خودش داره راه میره آزادانه. این بابا این شامپانزه ساره چجوری اینقدر راحت داره میره؟ حسه اینو ببین. واو اینجا هم یه دونه اینا هست. شامپانزن، اینا میمون نیستن. آخه این بنده اصلا برای همینا درست شده احتمالاً. شاید هم گیبون باشه. گیبونه نیکا. گیبونه. شامپانزه بزرگتره. وای چقدر جالبه. ای یعنی خدا. گیبون ایپاست دیگه. اینا از نژادهای گیبون اندونزیاییه. چقدر بانمکن گیبونا. ما آخرین بار این گیبونا رو توی اندونزی دیدیم. تازه این مدلشو ندیدیم. آره. اینا سیامنگه، اینا مال یه جزیره دیگه شه. اگه ندیدیم پیشنهاد میکنم اون ولاگو ببینین حتما. نگاه دستش هم آورده بالا. آه، خیلی بالا. خیلی نمکن. این موجوداتی که الان دیدیم رو سیما سیامنگن، یه نوع گیبونن که مال اندونزی و اون طرفان و اینا در واقع جزء ایپا هستن، یعنی مثل انسان و اورانگوتان و اینا ایپن، جزء مانکیا نیستن. قشنگ پارکش، هم قدم زدن تو این پارک سرسبز خودش خیلی جذابه. آره واقعا باغ وحشش شبیه یه جنگل استوایی در آوردن، واسه همین حس باغ وحش زیاد نمیده به آدم. فکر می‌کنم این میمونا که انقدر آزادن به خاطر دقیقاً همینه که بهشون همه چی دادن، هم جاشون خوبه هم غذا هم هی بهشون میدن، دیگه دلیل نداره که برن، برای همین دیگه راحت برای خودشون آزادانه میچرخن. آره. بالاخره رسیدیم به این قسمتی که کیوی رو توش نگه می‌دارن. چقدر ذوق دارم برای کیوی حیوان شبانه است، حیوان شبزیه. اینجا قراره انواع کیوی رو ببینیم. کیوی قهوه‌ای دیگه باید چشاتو تیز کنی تا ببینی. آقا کیوی که ندیدیم ولی یه دونه جغ داریم می‌بینیم. یه چیزی پرید. یه چیزی اون بالا بود. فکر کنم کیویه رو بالاخره میشه یه جای اون بالا. اون بالا یه دونه جغد دیگه. آخه پرنده کیوی رو که نتونستیم تو اون قاره ببینیم، فعلا اومدیم اینجا نمایش پرنده هاشو ببینیم که سر ساعت شروع میشه، سر ساعت 1. شوهای مختلف داره اینجا، نمایش‌های مختلف. آره دیگه گفتیم اینو بهش برسیم بعد برمیگردیم ببینیم این دفعه میتونیم اون کیوی ها رو بالاخره تو اون تاریکی پیدا کنیم یا نه. Also something on display in the zoos, this is the only time, that's because we're free to find some birds in here, we don't want to lose them. Like I said, very lizard-like, and that's because even though they're not related, over millions and millions of years, evolving and living in the same kinds of environments, they've ended up. He also has not one, not two, but 3 rows of razor-sharp teeth. So I'm not going to be putting my fingers near his mouth today. But they went extinct everywhere except for right here in Aotearoa, which is quite special because this is the only place in the world that you can find them. It wasn't too hot. Wasn't too cold, they like things a little bit damp, they like a lot of rain, they prefer to be burrowed underground in the soil,
rather than sunbathe like lizards do. But the most important thing was there was nothing eating the tuatara. They were no one's food. We do have some mammals. They take so long to reproduce. They can take, for a female, it can take up to 22 years for her to lay and hatch her first clutch of eggs. And the reason it takes so long is because they live so long. Honestly, we don't actually know how old they can live. And the oldest one that we know about is still around. His name is Henry. He lives all the way down in Invercargill, and he is about 130 years old. I have to be honest, the most impressive thing about Henry is that at 130 years old, he still has 2 girlfriends who he is actively reproducing with, doing his bit for conservation, as we say. جغد هری پاتره. All the animals in today's talk are native. How many people here knew that barnyards are native? Raise your hand if you knew that. Which is where that year was the tourism year to offer the species. Yeah, there is one last requirement. Grams. Now that does not sound like a lot, but that is heavier than some birds and some reptiles. That's huge for an insect. Now, she is still really little, so I think you might have a little bit of trouble believing. She's really, really tiny. She'll be fully grown in about 4 months. And she'll probably triple, if not quadruple in size. So she's still itty bitty, but she's still so cute. Now, when she's an adult, the woman, she's going to be gravid, so have a belly full of eggs. And then when she's ready to lay those eggs, she'll stick that little ovipositor in the ground, and she'll wiggle her little bum around. We have lots and lots of different species of weta here in Aotearoa. We have upwards of 60, I think. But this one is called the weta punga. Now, it is a weta. But punga is the name of an atua, which is kind of like a Māori god, but is actually the atua of ugliness and all things hideous. Oh, it's so mean, don't listen, it's not true, you're gorgeous, but it is true, unfortunately. So, a lot of them lose at least a leg, sometimes an antenna, but don't worry, she will grow it back in a few weeks, so she'll be fine. It's the prettiest insect in the world or in this continent? In the world, technically. میگه Not بزرگترین this one, حشره she's کل only about 10 دنیاست. grams. 4 برابر میشه The نه؟ older version. Yeah. The older version is gonna be 4 times bigger? Yeah, she's going to be about that big and about that wide. توی نمایش بیشتر از همه برای من این تواتارا جذاب بود. یعنی وقتی آوردش من قشنگ گفتم این دقیقاً ایگواناست. یعنی قیافش دقیقاً شبیه اون ایگواناهایی بود که ما حالا توی آمریکای مرکزی و جنوبی و اینا زیاد دیدیم، توی مکزیک، السالوادور، نمیدونم حتی پرو. ولی بعداً توضیح داد که این 250 میلیون سال پیش شاخه جانوریش از ایگوانا جدا شده و اصلا اون موقع کلاً یه شکل دیگه بوده و صرفاً توی تکامل دوتاشون همگرا شدن به یه موجودی که دقیقاً انقدر شکل همه، ولی تفاوت‌های ژنتیکی خیلی زیادی داره. این تواتارا گفتش که 100 تا 150 سال عمر میکنه، در صورتی که ایگوانا فقط 10-15 سال عمر میکنه، یعنی 10 برابر ایگوانا. ساختار فکشون و گوششون و همه چیشون کاملا با هم فرق داره. جالبتر از همه این که این تواتارا یه چشم سوم داره بالای سرش. البته برای دیدن استفاده نمیشه، در واقع با اون که لنز داره و گیرنده نور و همه چیز داره مثل چشم عادی، در واقع یه ورژن بدوی از چشمه که این بالای سرش نگه داشته برای تشخیص شب و روز و اینجور چیزا. و خیلی جالبه، تنها موجودیه که من تا حالا دیدم که واقعا 3 تا چشم داره. و اینکه واقعا جالبه که از لحاظ مثلا خورد و خوراک و ساختار حالا بدن و دست و پا و اینا انقدر شبیه هم به تکامل رسیدن و دلیلش هم این بوده که خب طبیعت کاربردش برای اینا یکسان بوده و به یه سمتی اینا رو کشونده با وجود تفاوت‌های ژنتیکی خیلی زیادی که دارن. به به، ببین این دفعه کجای دنیا دوباره کیو داریم؟ سلام، چاکرم. یه روز تو پرو، یه روز تو نیوزیلند. آره، با کاپیتان والا همینجا دیگه دیدار کردیم که تا 1.5 ماه آینده قراره، 1.5 ماه حدوداً قراره با هم دیگه سفر کنیم. هی هر سری داریم اکستند میکنیم، یه ذره پیشرفته. عالیه.
حالا دوباره داریم برمیگردیم تو این اتاق تاریک ها ببینیم این دفعه کیوی رو پیدا میکنیم یا نه. کیوی زنده ببینیم. شکار کیوی زنده. آقا یه دوش کیوی پیدا کرده پشتش بمونه. اینه ها اینه. What is it? It's wetter. نگاه کن پاشو میبینی؟ اونه این بزرگشه. میگم که قطعا اینو میشه خوردش، خیلی باید خوشمزه باشه. ببین چقدر بزرگه، راه شاخکاش هم مشخصه آویزونه. اینا مارماهی‌های نیوزلندی هست. اینجا برای خودش خوابیده. اینا غذای محبوب اینجاست که حتی صادرش هم میکنن به کشورهای دیگه این ماهی رو. دوباره نیکا پل معلق دید. من دوباره تبدیل شد. چی میگی تو؟ جیغ میکنی؟ چیزی میزنه؟ چیه؟ حرف بزن تو که تارای صوتیت خوب کار میکنی. بگو الو الو. مثل یکی که مثلا داره فرار میکنه تو جنگ اردیش دنبالش. اینا در واقع کیان و نسلشون هم در خطره. یه مدل توتیان مخصوص نیوزیلند. در واقع چون نسلشون در خطره داره جیغ میزنه. ای وای ای وای نسلمون منقرض داره میشه. یکی دیگه اینجا گیر کرده. چته حاجی؟ هیچی نیست بابا، هیچی نیست، اینقدر ناراحت نباش. اینم اورانگوتان که اصلش رو توی حیات وحش توی اندونزی قبلا دیده بودیم. اونجا خیلی بیشتر میچسبید. تو خود جنگل اورانگوتان غول پیکر دیدیم، واقعا جزء تجربه‌های خفنمون بود. حالا وارد محل استوایی شدیم. دیگه قراره از این تمساهای کوزه دنده‌ای ببینیم. سوندرا آریا. اینها همینجاست. چقدر خوشگله؟ کجاش خوشگله؟ خیلی جذابه. ابهت داره. من تا اینقدر نزدیک نبودم بدون از این تمساح. خب حالا نزدیک شدیم. اینم از خود جنس ببین. خیلی دندوناش وحشتناکه. ها؟ سرشو داره میاره بالا، سرشو داره میاره بالا. میاره بالا نه تکون نمیخوره. آره الان داره میره پایین. تمساح از کجا داری میبینی؟ دندوناش. ببین پاشو ببین فقط. رسیدیم به قسمت استرالیایی. بریم کانگورو رو از همین نیوزیلند فعلا ببینیم تا دیگه تو خود استرالیا. علل حساب اینجا ببینیمش، ولی گوشتش تو استرالیا میخوریم. پرنده خوشگلیه، خیلی گنده است. آره. پرنده نیوزلندی. لک لک بزرگه. واو چه گوشتی داره. ببینم اینا شترمرغن یا اون یکی حیوان است که شبیه شترمرغه؟ ایموه. ایموه؟ همین ایموه آره. اونم از این چیزایی هن که شبیه کانگورو هن ولی کانگورو نیستن. اون کانگوروها چیه اسمش؟ اون کانگوروی فورستر کانگورو. اوه خب اینم پس همین یه نوع کانگوروه. فورستر کانگورو مال تزمینیاست اینا. این نگاه کن اینجا نشسته همچین انگار داره فوتوشوت انجام میده. مدل کانگورو خودشو تو صحنه تایتانیک الان تصور می‌کنه. نگاه جفتشون کنار هم. والا الان یه نوکت میزنه تا بفهمی که با کی طرفی. خیلی خوشگله. خیلی نمنده. چشماش قرمزه ها، والا حواست باشه جنه. ای وای انی هم کرد. اوه بوش اوه وای خفه شدیم. وای فرار. نگاه سایزو ببین چقدر گنده است همینجا. خیلی قیافه با نمکی هم داره. شبیه اسکولاست.
گاگول. آره گاگولم میگم بهش گفتی گاگول برگشت اصلا. آره خدای انگار اسمش رو برای همین دیزاین کردن. خیلی گاگوله. نگاه موهاش موهاک داره. خیلی عجیبه. وای موهاش خیلی نمک. قشنگ انگار چیزی داره میره کنسرت پانک راکی چیزی. قیافش. ببین نوک بزنه بد میزنه های. دندونه رو میبینی جلوی نوکش اینجوری تیزه. اوه شیت آره. راستی. قیافه رو ببین الان والا میخواد بهش دست بزنه. نازش کردی. حالا منو نوک نزنه تو نازش میکنی. عجب. ممکنه نوکت بزنه واقعا؟ آره تیزم. چقدر گنده است. دهنو دیدی؟ خمیازه بود. حشره دقیقا شبیه برگ درخته. ادغام شده اصلا با شاخه درخت. ما حتی داریم شاخه هاش هم ببینیم. اصلا معلوم نیست کجا از درخت تنفیک میشه. به اینا هم میگن مانیتور که شبیه کومودو دراگنه ولی خیلی کوچیک‌تر. توتی های سیاه. آه چقدر دومش خوشگله. آه چقدر نازنازی سرشو نگاه کن. تهشو نگاه کن. دیگه همون بره. مشغول غذا خوردن. اینا بهشون میگن شیطان تازمینیا. شبیه یه موش گنده است. آره خب ما که اینجا دیدیمش دیگه این همه را بریم تازمینیا چیکار؟ ما برای دیدن اینا داریم میریم یه جزیره تو استرالیا به اسم تازمینیا. اصالتا مال اونجا هن. اینا بهشون میگن تازمینین دیول. همون موجودیه که توی باگز بانی یه موجود بنفشی بود، بنفش قهوه‌ای که میچرخه مثل گردباد میشه، هر چیزی که سر راهش باشه رو میخوره و میره. و اینا هم به خاطر اینکه همونقدر سرعتی و وحشیانه غذا میخورن اون موجود باگزبانی رو از روشون درست کردن. الان اینجا دیدیمش دیگه. من سالها بود دوست داشتم یه دونه از نزدیک ببینم، الان دیدم. برنامه تازمینیامون رو کنسل کنیم نریم تازمینیا. برای این داریم میریم؟ نه قشنگم هست. اینم از لاک پشتای جاینت عظیم و جثه که قبلا توی اندونزی هم دیدیمشون. خیلی جا دیدیم. تو آفریقا این قولا رو دید. زنزیبار. این آب زردی که توشن خیلی حس خوبی نسبت بهش ندارم. او این یکیو ببین دست و پاش از کلش گنده تره. قشنگ جیم میره ها، ورزشکاره این. آره بازوهاشو ببین. چقدر با نمک نگاه میکنی. خاطر لاکشونه. تکون نخوردن زیاد. تو لاکش قایم. چه دهن خنده‌ای. خمیازه رو ببین. برگرد ته دهنتو ببینیم. اگر ته دهنتو ببینیم. وای دماغشو ببین. دماغو ببین. الان میگه بابا من سن پدر بزرگ تو دارم داری اینجوری راجع به من حرف میزنی بی تربیت. چرا اینوری میذاره دستشو؟ اوه فهمیدم هر دو طرفش دستش رو به توه. ولی پاهاش بیرونه ناخونه. آره شبیه بولدوزر داره میاد. آره بولدوزره. این نقشه باغ وحش یه ترک آفریقا بود این قرمزه و یه ترک آمریکای جنوبی که دیگه اینا رو ما گفتیم براش وقت نذاریم توی طبیعت و حیات خودش وقتی اونجا بودیم بریم همینجا این باغ وحش رو ترک میکنیم بریم برای ادامه آکلند گردی. خود این کیویا رو که آخر توی این باغ وحش درست ندیدیم ولی اینو ورژن کارتونیش و کریسمسیش یه دونه باسن درخشان داره و اینم کیوی. اینم باغش ما که از نزدیک ندیدیم ولی عروسکیشو اینجا دارن میفروشن به این شکل همین جوری هم راه میره. اینجوری؟ خیلی آروم بیا اینو بگی برای بچه برادرت.
چیز چندشیه به خدا. این کیوی چیزی که واقعا منحصر به فردش میکنه تو دنیای پرنده ها اینه که این پرش در واقع مثل پشمه، یعنی عین پشم گربه است ولی از جنس پره. واسه همین خیلی جالبه. در واقع انگار بالم اصلا نداره، در طول زمان در طول تکامل بالاش انقدر از بین رفته که شده بخشی از بدنش و کلا یه کپه پشم و پره که پروازم نمیتونه بکنه ولی همچنان پرنده است. واسه همینه که بعدی برای هیچی نداره. آره کلا بی‌خاصیت ترین موجود ممکنه ولی شده نماد ملی نیوزیلند و نه تنها به خودشون میگن کیوی، میوه کیوی رو هم بر اساس این اسم گذاری کردن و از آن خودشون کردن، کردیتش رو برای خودشون گرفتن با اون که در اساس چین بوده میوه کیوی. در ضمن اینم صدای کیویه. چه ببین حتی صداش هم شنیدیم. از خوبه دیگه، اگه نشد خود کیوی رو ببینیم حداقل دیگه یه دونه کپی برابر اصلش رو تونستیم اینجا تجربه کنیم. آقا لامصب حیوان شبزی هم هستن، یعنی کاش حداقل تو روز می اومدن بیرون. آره به چه دردی میخوره تو شب بری ببینیش، حتی فیلم هم نمیتونی درست ازش بگیری. دوباره برگشتیم این منطقه‌ای که دیشب بودیم و اینم همون غذا خیابونی است که دیشب توی شب دیدیم و الان داریم تو روز میبینیم و همون غذاهای خوشمزه. هلو. ولی بچه‌ها وای نستادن و رفتن اون ور برای غذا. خیلی باحاله، من دلم از اینا میخواد. کباباش 4 تا $10 نیوزیلند، یعنی 4 تا سیخشو میده $5.5. $5 70 سنت. آره چه خوب. اوه از این چیزا که تو دوست داری بخوری. اختاپوس هم داره. خب همینو بگیریم دیگه، چی میخوای دیگه واقعا از زندگی. نگاه لم کبابشو، کنار آبش هم خیلی قشنگه. خوبه باله. اینجا آخر نشستین؟ من غذا خیابونیه رو میخوام. آخرش هم اومدیم از این کبابا گرفتیم 4 تا از هر کدوم از این سیخا سفارش دادیم برای نیکا بزنیم به رگ. این آقا هم که داره سبزیجاتش رو درست میکنه. به به غذامون حاضر شد. ببین چی گرفتیم. واقعا این مدل غذای خیابونی از همه چیز بیشتر میچسبه. قبول داری آقا حمید؟ بهار هم که غذا خورده اومده. اینجا یه استخر اقیانوسی زدن، استخر آبشور. شت یه یارو خرس گنده پرید تو آبش پاشید رو نیکا. یعنی آقای دیدی برو تانکو ببین فقط. تانکه کو؟ ببین بقیه میپرن تهش انقدر آبه میاد بالا. اونجوری هم اوه اون بود. ای وای من فهمیدم دیدم. ببین اینو به ادیتور اینو بذار. دقیقا من خیس خالی. نکنید اینجا یه دونه استخر طبیعی وسط رودخونه درست کردن. فقط دور رودخونه رو بستن شده یه استخر. دیگه مردم میان اینجا قشنگ خیلی رایگان. اوه اینو ببین. کل بدنم خیس شد. دیگه بگیر یارو. وای همین خودش بود. خود ناکسش بود.
بهش میگم تو به من یه دونه حوله بدهکاری و پریدی منو خیس کردی کامل. آقا خدایی فکر می‌کنی چند کیلو بود طرف پرید؟ 300. شما چی فکر می‌کنی؟ 200 تا بهش دیدی چقدر آب ریخ بیرون؟ کل شهر نزدیک بود بره زیر آب. بر آب دیسپلیس کرد. این هم همین جایی که دیشب اومده بودیم برای کلاب، الان توی روز میبینیمش. وایاداکت هاربر. اسم این ماشینه رو ببینین، اسم ماشین حوله، یعنی یه طرف که توشه خیلی حوله. الان اومدیم مرکز شهر، همینجوری از همون وایاداکت هاربر راه اومدیم رسیدیم به اینجا، این بولوار قشنگی که الان توشیم اسمش هست تکومیتی تانگا و همینجوری این مسیر رو داریم میریم که برسیم به یه پارکی که امروز معروف ترین برنامه کریسمس و سال نو سالشون توی آکلند اونجا برگزار میشه. شانس ما دقیقاً واقعی که ما اومدیم این برنامه هم بود و الان داریم میریم اون سمت، همینجوری تو مسیر این قسمت‌های باحال شهر رو میبینیم و میریم. حالا نمیدونم ما زمان خیلی خوبی اومدیم یا چی، ولی واقعا من از حال و هوای شهر آکلند خوشم اومده. تا الانم که آدما خیلی خوب و مهربون بودن و کلا وایب شهر خوب بوده، کلا انرژی و حس و حال شهر حس و حال مثبتی بوده. چه مال خوشگلین. اسمش چیه؟ تروچه کامرشال بی. بریم توش یه چرخی بزنیم. رندوم واک. نیوزیلند بگیرید اینجا یه گیفت شاپه که تمام سوغاتا رو داره، سوغاتای اینجا رو. ببین حتی کیوی داره. دیگه اینایی که تو پرو بود با پشم آلپاکا و لاما داره اینجا میفروشه، بعد با همون پشم اومدن یه دونه کیویش هم زدن. اینجا نگاه کنین تو رو خدا چی درست کردن. کیوی که دستشویی میکنه، دستشویش خیلی استرچی و چسبناکه و بوی چکولات میده. خدا این چیه درست کرده؟ $18 هم هست. $18 نیوزلندی. قدم زدن تو خیابونای شهر آکلند برام جذابیت خاصی داشت. شهری که با اینکه یک کشور انگلیسی زبان و توسعه یافته است و سابقه استعمار بریتانیا رو داره و از این نظر با کانادا، آمریکا و حتی خود انگلیس وجه اشتراک داره، اما در عمل شبیه هیچ کدوم از شهرهایی که تا حالا دیده بودیم نیست. نه حالا هوای شهرهای اروپایی با بافت تاریخی و قدیمی رو داره، نه معماری استعماری شاخصی توش به چشم میخوره و نه شبیه شهرهای متنوع آمریکا و کاناداست. آکلند عملاً از سال 1840 میلادی و بعد از ورود انگلیسی‌ها شروع به شکل‌گیری کرده و خیلی تدریجی به فرم امروزش رسیده. یه تعداد ساختمون قدیمی تو شهر هست، اما بیشترشون لابلای ساختمان‌های جدید و مدرن پنهان شدن. چیزی که خیلی به چشم میخوره تمیزی و رسیدگی خیلی زیاد به ساختمونا و خیابوناست. انگار همه چی برق میزنه. در کل حس و حال یه شهر فوق‌العاده مدرن میده، اما برخلاف خیلی از شهرهای مدرن دنیا اونقدری به سمت آسمون خراش‌سازی نرفته. نکته جالب اینه که با وجود نظم و زیبایی ظاهری یه بی‌نظمی جذاب هم تو ساختار شهر دیده میشه. بی‌نظمی که نتیجه رشد شهر روی زمین‌های پرفراز و نشیبه. انگار به جای اینکه زمین رو به زور صاف کنن و طبق نقشه شهری تغییر بدن، اجازه دادن خود طبیعت مسیر خیابونا و شکل شهر رو تعیین کنه. البته قبل از ورود انگلیسی‌ها، مائوریا در این منطقه سکونت داشتن و ساخت و ساز کرده بودن، اما سکونتاشون پراکنده
بود و بیشتر در ارتفاعات اطراف شهر امروزی قرار داشته. به همین خاطر از ساختار شهری قبل از دوران استعمار اثر زیادی تو شهر آکلند باقی نمونده. سبک زندگی و دهکده‌های مائوری رو بیشتر تو بخش بعدی سفرمون یعنی شهر روتوروا خواهید دید. جالبه بدونید آکلند در ابتدا به عنوان پایتخت نیوزیلند ساخته شد، اما بعدها پایتخت سیاسی به شهر ولینگتون منتقل شد. دلیلش این بود که آکلند فاصله زیادی با جزیره جنوبی داشت، جایی که بخش بزرگی از منابع و معادن و فعالیت‌های اقتصادی کشور اونجا متمرکز بود. برای مدیریت راحت‌تر و حفظ انسجام کشور تصمیم گرفتن پایتخت به موقعیتی مرکزی‌تر یعنی ولینگتون منتقل بشه. با این حال آکلند به عنوان پایتخت اقتصادی نیوزیلند باقی موند و به رشد خودش ادامه داد. امروز هم آکلند تنها شهر بزرگ و نسبتاً پرجمعیت این کشوره، طوری که تمام شهرهای دیگه نیوزیلند جمعیت زیر نیم میلیون و اکثرا زیر 200,000 نفر دارن. بقیه شهرهای این کشور رو هم توی ولاگ‌های بعدی با هم می‌بینیم. بعد اینجا از ATM یه پولی گرفتیم. ببین چه اسکناس‌های خوشگل و خوش رنگ و برنگی، خوش نقش و نگاری. بعد نگاه چقدر روش پرنده داره. آقا رو نمیگم، این پرنده ها رو ببین. یه پرنده اینجا، یه آقایی که شبیه خدا بیامرز پدر بزرگ منه و این یکی خیلی نازه. این پرنده هاش نگاه کن حتی رنگ و برنگ میشه. آره این 50 دلاریاش هم معادل مثلا 27 دلار 28 دلار آمریکا. آره 28 دلار داره. هر 100 تا دلار نیوزلندی میشه حدود 57 دلار آمریکایی. دیگه الان داریم از این مرکز شهر همجوری رد میشیم برسیم به این پارکی که جشن کوکاکولا توشه. اینجا هم دانشکده توریسمشه، دیدی؟ خیلی خیابون قشنگه. اینجا خیابون کوینزشه که دیگه یه خیابون خیلی اصلیه، از بالا تا پایین شهر میره. اینجا خیابون به نظر خیابون معمولی میاد، ولی در واقع از اینجا به اونور پر از بیلدینگ‌های دانشگاه. اینا این خوابگاه دانشگاه، این خوابگاه، اون ته اینجا، اون بزرگه، اون خوابگاه، اون خوابگاه، اون خوابگاه. اینم نوشته دانشگاه آکلند. این خوابگاه دانشگاه آکلنده. اون خودش یه ساختمونه. اینجا کمپس نداره که همش اونجا باشه. تو همین خیابون حالا اون جلوتر اونوری نمی‌بینیم. بیلدینگ‌های خیلی خوشگل و بزرگ دانشگاه اینجوری تو همین خیابون قرار گرفته. تازه میگم خیلی هم گرونه. بگو چند بود خوابگاه‌ها اون موقع‌ها فکر می‌کنم حداقل یه اتاق یه نفره خیلی کوچیک نیم نفره فکر کنم هفته 300-400 دلار حداقل هست. همین خوابگاه که اون این خوابگاهی که درست کردن برای یه درست کرده بودن مثلا اون نو بود خیلی گرون بود، مثلا هفته 300-400 دلار پولش بود. خیلی گرون بود. سال 2015 بدترین اتاقی که تازه شیر می‌کردی با یه نفر تقریبا پنجره هم نداشت، اتاق 200 دلار بود هفته 2015. خیلی گرون بود و خیلی گرونه. به خاطر علتش هم بهتون بگم، اینجا هم دانشگاهه، منطقه آموزشیه، هم توریستا میان اینجا خونه میگیرن، هم بیزینسمنا میان این برا خونه میگیرن، هم دانشجوها. ترکیبش باعث شده که قیمتا خیلی بره بالا. یعنی اگر اینجا یه اکومندیشن غیر دانشگاه باشه هر سه تا درخواست دارن براش. بعد اونی که برای بیزینس اومده خب راحت پول میده، اونی که مثلا اومده برای توریست اومده راحت پول میده، اون دانشجوی بیچاره هم مجبور با اینا کامپیت کنه یه پول بالایی بده. آکلند سنترال کمپس مرکزی دانشگاه. همین وسط از بغل یه قبرستون قدیمی هم رد شدیم. جز جاذبه‌های توریستی شهره. اونا ترسش اینه که مواد فروشا فقط اینجا زیادن، یعنی ترس جن و روح زیاد نداریم کلا. نگاه کن اونجا ببینیم دانشگاه آکلند خوابگاهش چه منظره‌ای داره. همچنان اینجا جز ساختمان‌های دانشگاه آکلنده. رسیدیم به آکلند سیتی هاسپیتال که نزدیک همین دانشگاهشه. اینجا یکی از خوبیاش اینه که سیستم درمان مجانیه برای همه عموم و لازم نیستش حتما بیمه داشته باشی. هر موقع بخوای میری تو نوبت و بر مبنای مشکلی که داری اینجا عمل میکنی، حالا یا درمان میکنی یا دکترتو میری. ولی اگر بیمه داشته باشی خب میتونی بیمارستان خصوصی رو انتخاب کنی، دکترای بیشتری رو میتونی انتخاب کنی و میتونی برای درمان بری پیش اونا و سریعتر کارت انجام میشه. کل این ایونت رو کوکاکولا برگزار میکنه
میکنه، اسپانسر میکنه هر سال و به خاطر همینم تو این صفا وایسادن تبلیغاتی دارن کوکاکولای بدون شکر میدن، آدم هم صف هستن که بگیرن. ما که خودمون آذوقمون رو از قبل گرفتیم آوردیم، احتیاجی به کوکاکولا نداریم. یه زمانی یه دونه سبز میزد با برند سبز، از استویا استفاده میکرد و شکر استویا، ولی فکر میکنم از نظر مارکتینگ فروش خوب نبود، چون دیگه الان 2-3 سال دیگه کلا قطع شد. یا مثلا یه بار همینجا یه قوطیایی بود که اگر زمانی که خنک بود رنگش فرق میکرد با زمانی که کوکاکولا اون خنکش رو از دست میداد و اونم خب احتمالاً به خاطر هزینه حالا یه مدت تبلیغاتی لیمیتد ادیشن بود میتونم مثلا در نظر بگیرم، ولی مثلا استویا حالا نمیدونم جزء آرنگی نیوزلند بود یا مثلا کلیش بود، چون هر خودتون هم دیده بودید مثلا برای کوکاکولا هر کشوری برای خودش چیزی داشت ولی نتونست از مارکتینگ موفق باشه دیگه، حذف شد از بازار. پس گفتی که اونایی که بیمه دارن خب حالا مثلا میتونن خدمات درمانی خصوصی بگیرن، حالا اونایی که مثلا بیمه و اینا ندارن میرن قاطی عموم، معمولا نوبت زود بهشون میرسه یا خیلی سیستمش دردسر داره؟ نه اونقدر دردسر نداره. خب بالاخره جمعیت اینجا کمتره و مطمئنا دردسرش هم اونجوریه که ماها منتظر بمونن نوبتشون بشه. خب بالاخره نگاه میکنن به حساسیت، یعنی دکتر احتمالاً لول بندی میکنه، تعیین میکنه که این مثلا باید هر چی سریعتر عمل بشه یا دکتر باید اونو ببینه یا باید بیفته تو صف عادی تا نوبتش بشه. مثلا من خودم برای کمرم که یه بار رفته بودم مثلا فکر کنم یه ماه طول کشید تا متخصص منو ببینه و اگر بیمه داشتم میتونستم سریع اون متخصص متفرقی رو انتخاب کنم و همون تا یه هفته شاید وقت بگیرم برم اونو ببینم، ولی مطمئنا به خاطر میزان حساسیت بود. یعنی اگر خیلی دردم زیاد بود و خیلی مشکل بود و لازم بود که سریع عمل بشم، معمولا تا یک هفته روال انجام میشه و عملت میکنن اگر مثلا به نیاز به این قسمت‌های پزشکی باشه. ولی خب بیمه هم یه سری ویژگی‌ها داره دیگه که خیلی‌ها میرن دنبال بیمه، مخصوصا برای سرطان بیمه داشتن اینجا میگن خیلی خوبه. حق انتخاب دکترم دارین شما با نه خیلی کمتر میشه. نه مطمئنا اون چی رفرالی که جی پیت بهت میده باید همون رو تعیین کنی، بعد همون رو بری. خب بعد کیا بیمه دارن؟ مثلا شرکت‌ها معمولا بیمه میگیرن یا چون که دیگه همه بیمه مجانی دارن؟ نه شرکت قبلیمون آفر بیمه میداد، تو کانترکت هم بود. بعضی از شغلا بیمه جزء قراردادته، بعد میتونی آپگریدش کنی بری بالاترین لولش رو بگیری، مثلا به معمولی ترش رو میگیرن تو میتونی بری مثلا بالاترین لولش رو بگیری. بعضی از کارخونه هم نه خودت میری اونجوری که دلت بخواد با ممنوع شرایط خانواده یا هر چیزی که فکر می‌کنی میری اون بیمه رو انتخاب می‌کنی و اون لول و هر میزانی که بخوای، حالا دندون پزشکی رو اضافه می‌کنی، چشم پزشکی رو اضافه می‌کنی و مبنای اون انجام میدی. اینم یه سری اطلاعات دیگه راجع به زندگی تو نیوزیلند. حالا بریم برای خفن ترین جشن کریسمس و سال نوشون که استفاده کنیم. اوه چه شلوغه، فستیوال مجانی دیگه، کل شهر اومدن. Merry Christmas, Merry Christmas. An everlasting love for me. Oh, love for you, 'cause you show me just how much you care. آقا اینا ببین چیکار کردن، اصلا مغازه‌شو باز کنه. بابا این آبجو اون چایی چینیه که توش آبجو ریختن. گفت چیز جالبیه. من درشو باز کردم دیدم داره مسیج می‌کنه. فواره، این فواره ریخته بالا. که داره با زبان ماوری میخونه. There's no disrespect, someone to bust my rhyme. Bring your real soul, break away from tradition. It's for the beat out, comes for the beat out. Let's get it started. Let's get it started. جالب ببین چقدر آدم تو اون درخته نشسته. اومدن.
ولی رنگی رنگیه. نگاه تا کجا ملت نشستن ها. ما چه جای خوبی گیرمون اومد. 5 4 3 2 1 Make some noise for China, that bus guy from Auckland. Transport everybody. It's the 4th of اینو هنگر رو میبینم یه هنگر میشتم یاد شرک میافتم. شرک؟ هنگر تو فیلم بود. لای جمعیت داریم از این برنامه خارج میشیم. عجب برنامه باحالی بود. بچه‌ها نظرتون چی بود؟ خیلی پروداکشن کوالیتی بالا، یعنی خیلی کیف کردیم. خیلی حال کیف کردیم. از کنسرتایی که پول میدیم بیشتر حال داره. چقدر کیفیت تصویر، صدا، نور، همه چیز خوب بود. آره. شما موافقین؟ واقعا عالی بود. ما خیلی کیف کردیم، مخصوصا که از این به بعد هر جا کوکاکولا اسپانسر برنامه شد ما حتما 100% ما هستیم. کوکاکولا ما پایه‌ایم. هر وقت برنامه داشتیم اینویتیشن رو بفرست. بچه‌ها قراره با هم دیگه فنفست اکثر شهرهای جام جهانی رو بریم و برنامه‌هاشون رو ببینیم. اسپانسراش هم همینه که امیدوارم با همین کیفیت برگزار کنن. نظر شما؟ دم شما گرم که این برنامه رو پیشنهاد دادی. ما از آمریکا که بودیم حمید پیام داد، گفتش که این برنامه هم هست شنبه شب بهترین برنامه سال نومونه. پایین گفتم معلومه که پایین ما پایه نباشیم. خوب که اومدین و حسابی خوش گذشت. قربونه خیلی حال داد. تو دوره هم بودنش خیلی حال داد. آره واقعا با شما خیلی بیشتر حال داد. دمت گرم. کره‌خوری آخر شبمونم اومدیم اینجا کباب ترکی گرفتیم.
قیمتاش هم دلار آمریکا در حد $8 اینا میشه این ساندویچاش. چه صفی داره این یکی ورودش. خب کلاب عوض کردیم ببینیم این بر چه خبره. خودش ولی نایت لایف خوبی داره اینجا وایاداکت هاربر. Oakland lights on the harbor line. Pop that sparkle, feel that rush. Red hot lion, we don't hush. Sing it louder, taste the fun. Oakland party, here we روز سوممونه توی آکلند نیوزیلند و حالا دوباره پا شده اومدیم مرکز شهر. امروز پروانه و نوید هم رسیدن، دوستای خوبمون، و قراره که الان باشون ملاقات کنیم و بریم دیگه این یه روزی که مونده از آکلند رو با بچه‌ها بگردیم و فردا دیگه قراره از این شهر بریم سمت جاهای دیگه و طبیعت نیوزیلند. اومدیم یه دونه مال هم اینجا خیلی مغازهای باحالی داره. یکی رو نگاه، دختره پشت ویترین وایستاده داره غذا درست میکنه. کلا آرایشش هم شبیه خود گیشه هاست. رستوران ژاپنیه. من اومدم اینجا سلمونی. بالاخره قراره این موها رو یه سر و سامونی بدم که برای این سفر دیگه اوکی باشه. ولی سفرمون انقدر طولانیه که وسطش دوباره توی کشور دیگه هم باید برم سلمونی. ما ببین اینجا چه مغازه جالبی پیدا کردیم. اینجا نودل باره، نوشیدنی هم که میخوای بگیری لیوانای یخشو میخری، بعد این نوشیدنی ها رو باز میکنی میریزی توش و اینجا انواع و اقسام نودلاست. میای اینجا نودل رو تو انتخاب میکنی یا اونور میبری اون قسمت داغش میکنی و بعد میای این قسمت میزنی بررگ. خیلی جالبه، کلا خوشم آمد از این ایده‌شون. یکی از کارهای سنتی دستساز نیوزلندی‌ها چوبکاریاشونه که اینجا یکی از این سوغاتی فروشا که اومدیم خیلی از این کارهای چوبکاری رو گذاشته برای فروش. قیمتش مثلا ببینیم حالا چقدره. این الان $70 یه دونه کتابه، دفترچه است که فقط به خاطر اینکه اینجا حالت کار چوب داره $70. اینا مثلا اینا هر کدوم $200. خیلی گرونه. ولی کلا آره این کارهای چوبشون خیلی معروفه و فوق العاده هم گرونه. نمادهای مختلف نیوزلنده ها. این نماد از این خالکوبی خود ماریا که معمولا هم شخصیت‌های خاص و مذهبی تاش اینو خالکوبی میکنن. این الان خودش $150. این هم باز چوبکاریه. نگاه چقدر رستوران ژاپنی هست. اونا که دیدیم الان دوتا دیگه اینجا، یکی دیگه این طرف خیابونه، همینجوری پر رستورانای ژاپنیه. اینم از موهای من دیگه، بالاخره این سبکی که نیکا خیلی دوست داره رو گفتم بزنه، ولی دیگه بالاهاشو چون کوتاه نکرده بعد دوباره وسط سفر یه جا دیگه بریم موها رو کوتاه کنیم چند هفته دیگه. آخرای استرالیا یا شاید توی کشور نمیدونم وانوآتو یه جایی بالاخره باید دوباره برم
سلمونی. خب حالا داریم میریم اینجا سکای تاور، این برج میلادشونه، بلندترین برج کل کشوره. در واقع یه جورایی تنها آسمون خراش خیلی بلند شهر آکلنده، چون اینجا ته آسمون خراشاش مثلا یه همچین ساختموناییه، اونجوری ساختمونای خیلی بلندی مثل جاهایی مثل شیکاگو و نیویورک و اینا نداره. در این حال هم نمیشه گفت حالا یه شهر تخت فلانه، یه سری ساختمونای اینجوری هم داره، ولی این ساختمون سکای تاورش دیگه به طور خاص بلنده. اینجا پایین برجه قشنگ یه فود کورت داره، کلی از این فود تراک ها و غذاهای مختلف، بار داره، حتی نوشیدنی میفروشه، هات داگ مات داگ داره این طرفش، این برم بستنی فروشیه. بابا ببین کی اینجاست، چطوری؟ مدیم یه رستوران هندی، گفتیم قبل از اینکه بریم بالای برج اول بیام شکممون رو سیر کنیم، چون بچه‌ها گفتن که خیلی طول میکشه فعالیت بالای برج رفتن و اینا و بهتره اول غذا رو بخوریم. روزنامه آزادی هند هم برامون گذاشتن، Times of India. ما معمولا تو سفرها دوست داریم غذای اصیل همون جایی که میریم و بخوریم، همون کشور، ولی خب نیوزیلند دیگه غذای اصیل خاصی نداره. مثلا اینجا از اول همینجوری داریم غذای چینی و هندی و چیزای مختلف میخوریم. حتی غذای حالا ماوریا رو بخوای حساب کنی مثل هاواییانا، این غذای کلاسیک دارن که زیر زمین گوشت میذارن میپزه و کلا یه مقداری غذای شبیه هاواییان دارن که حالا توی مراسمی توی شهر روتوروا قراره تجربهش کنیم تو ولاگ بعدی، ولی در کل دیگه همونه. غذای بین المللی کلا بیشتر دارن، همه مدل غذای اینجا پیدا میشه. ناهار رو زدیم، دوباره داریم برمیگردیم سمت این برجه که بریم بالاش. ست کردیم. آره ست کردیم. به به چه مناظری داره از این بالا، کلا خیلی ویواش قشنگه اینجا. این برج 328 متر ارتفاع داره، واسه مقیاس بگم مثلا برج میلاد 435 متره، 25% کوچیک‌تر از برج میلاده. اینجا هم که یه دونه از این شیشه‌ای‌ها داره که بعضیا میترسن روش راه برن. بیا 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 ببینم. بیا بیا. ولی واقعا مناظرش قشنگه، یعنی یه جورایی شبیه سیاتله، کونسوزنی سیاتل که میری بالا مناظرش به همین قشنگیه تقریبا. این هم دیگه متراکم ترین قسمت ساختمونای بلندشه که از اینجا میبینیم. یه تعداد خوبی داره قشنگ ساختمونای بلند، مثلا در حد 20 طبقه این حدودا، ولی دیگه همینه دیگه، همشون هم اینجا متمرکزن، از یه حدی هم دیگه بلندتر نیستن. آقا ببین چقدر اینجا وحشتناکه، حالا ما میخوایم بپریم. بیا ببین ما اصلا نمیترسیم، ولی بپر نمیم. این طرف هم برجای خیلی بلندترش رو میبینیم که مثلا در حد برجای 50-60 طبقه هم حتی داره، یه تعداد محدودی که توی این زاویه همه رو میشه دید. این کوههایی که اطراف مشاهده میکنید وسط شهره اسم داره و اون مناطق بر مبنای همین اسما شناسایی میشه، مثلا مونت آلبرت، مونت ولینگتون، خونه‌هایی که طرفش هستش بر مبنای اون نامیده میشه. این هاربر بریج میاد قسمت مرکز شهر رو به قسمت اون دست که قسمتی در واقع ناکنید با آب جدا شده به قسمت نورس آکلند متصل میکنه. از همونجا هم منطقه‌ای که میتونید ادامه بدین و بریم به طرف نورس نیوزلند. اینجا هم قسمت کاملا سنترال و بیزینسیشه و تمام هد آفیس‌ها و هدکوارترها تو این منطقه قرار گرفتن و اون جلوترم که آکلند پورت، یکی از پورت‌های اصلی آکلنده که چون به خاطر هزینه بالا بودن ایرفرید اکثریتشون از راه کشتی و از این قسمت پورت وارد نیوزلند میشه، آکلند میشه حداقل. اونجا همون پارکیه که دیشب رفته بودیم برای اون کنسرت، اون ساختمون بزرگی که وسط پارک موزه آکلنده و ما تو این ناحیه جلویش نشسته بودیم برای کنسرت. الان یکی از اینجا قراره بپره پایین و از جلوی ما رد میشه میفته اینجا. دو طبقه اومدیم بالا، اینجا یه بار داره با این منظره. اینم اونجایی که میرن میپرن پایین.
اینا میرن راه میرن این دور و بر. بچه شما نمیخواین راه برین لبه؟ چرا با خودت ما یه کرمی انداختم به جون بچه‌ها که پاشیم این راه رفتن رو بریم و حالا بالا میگه که این کرم میندازه ما رو میندازه. گفتم بابا از اینجا وصلی. خب یعنی برنامه چی که ما رو بندازه؟ نه نمیندازم ولی بریم. واقعا باور میکنی میگه نمیندازم؟ نه من نمیندازم واقعا. نمیذارم منو جریمه میکنن. اگه جریمه نمی‌کردن مینداختم. از کافی شاپش یه سری از این کیک ها گرفتیم بزنیم با لاته و یه موکا و نوشیدنی. اینجا واقعا میچسبه. کیکاش خیلی خوبه. این دستشوییاش باله و همینجوری که وایستادی داری دستشویی میکنی چشم انداز داری به کل شهر اوکلند. یه مرحله دیگه اومدیم بالا به اندازه 8 طبقه از جایی که بودیم اومدیم بالاتر و این بالاترین نقطه‌ایه که توی این برج دسترسی داره بهش میگن سکای دک. یه اندازه آدم برفی هم داره. اینقدر این قسمت سرده که برف میاد معمولا زمان سال و دیگه باش آدم برفی درست دیگه ته 220 متر میرسیم. 100 متر بالاتر از ما دیگه سرکاریه. آنتنش 100 متره. اینم آخر مسیر سوغاتی فروشیه طبقه همکف. ماکت خود برج هم اینجا زدن. یه همین ببعی خوباشونه که میگم موهاش انقدر خوبه که ازش لباس میدوزن. نمیپری روش؟ آره. بعد این لباساشه که دقیقا از پشم همین گوسفند درست میشه. میگن فوق العاده هم پشم خوب و گرونه. پشم همین گوسفند درست میشه. هر روز میان یکی از اینو میکنن یه لباس باش درست. حالا مسخره کن باشه. نگاه کن چقدر نرم و خوبم هستش. این بچگونه‌اش لباس مثلا بچه کوچولوهاش همین این سایز $239 نیوزلنده. انواع رستورانا مکزیکی و هندی و نمیدونم آیریش و همه چی در کنار هم بین المللی کوزینه اینجا. حالا اومدیم ساحل چی تاکاپوکوکیکی تاکاپونا. اینجا سمت شمال آکلند دیدین از اون پل زیبا عبور کردیم اومدیم این طرف. خیلی حس و حال خوبی داره اینجا ساحلش. فقط ساحل شنی نیست کلی امکانات تفریحی داره. ملت میان پیکنیک میکنن. چمن داره. کلا انرژی خوبی داره. حالا ما تازه رسیدیم بریم ببینیم چه خبره. سلام. والا بالاخره میتونی از مایویی که از صبح پوشیدی استفاده کنی. بله بالاخره برو تو. آره برو تو آب به نظرم. داره سرده. آخه اینا رو ببین چه بازیایی با نمکی دارن. خوشم میاد که برابرعکس نیوزلندی حسابی اهل پیکنیک هم هستن. تو این هوا با اینکه باد میاد و سرده اومدن پیکنیک. ما سه تا شما سه تا. گرگم و گله میبرم. چوپون دارم نمیذارم. این چوپونه اون ببعیه با ماش. ببعی؟ این ببعی اونا ماشو بازیای باحال دارن. بازیاشو خدایی خیلی خوبه. وقتی که کودک درونمون زیادی زنده است. دودوش چی حول نمیده. ما یکم دیگه آخر وقت اومدیم ساعت 6 اینا رسیدیم اینجا و دیگه بادم داره شدید میاد واسه همین خیلی آدما توی آب نیستن ولی توی چمنا همچنان نشستن دارن پیکنیک میکنن. ولی برام عجیبه که تابستونشون یعنی الان آخر بهار دیگه یه چند روز مونده به شب یلدای ما که برای ما طولانی ترین شبه برای اینا کوتاه ترین شبه و قشنگ شروع تابستونه
ولی هوا سرده، هوا باد زیاد میاد و یعنی سرد نه که سرد، آقا میبینه که من با آستین کوتاهم، یعنی انگار هیچ وقت اونجا هوا اونجوری گرم نمیشه. حالا مثلا یه ذره گرمتر بشه اینجا خیلی راحت تر میشه رفت تو آب، ولی تو حالت عادی بیشتر سال نیمچه بادی میاد ظاهرا. حالا اومدیم تو همین محله‌ای که بغل این ساحل است یکم قدم بزنیم، چون دیدیم خود محله‌ش هم به نظر باحال می اومد، یه سری بار و رستوران و اینا داره، یکم بریم با پای پیاده اکتشاف کنیم. غذا خیابونی شیلیایی توی نیوزیلند به نظر چی کار میکنه؟ اینجا غذا خیابونی شیلی داره. خب اومدیم وسط نیوزلند، بستنی سوئیسی گرفتیم به خاطر اینکه بچه‌ها گفتن بستنی از بستنی خود نیوزلند هم خوشمزه تره. از این برای میلک شیکه. به سلامتی شما. نوشه جان. ویدیو رو پخش می‌کنی یه نیوزلندیا کامنت میزن لعنت بر اون کسی که پشت میزنه. ما نگفتیم چی گفت. همون تو خیابان داشتیم رد میشدیم. کامنت بزنید کدوم از ما خوشحال که میخورم به هر بالا هم طبق معمول هنوز تصمیم نتونسته بگیره. چجوری روت میشه دونه دونه همه رو بهش بگی بده امتحان کنم؟ منم دوست داشتم همه رو امتحان کنم دیگه روم نشد بازش بیشتر بگیرم. حالا هم اومدیم یه دونه بار که بغل آبه، دقیقا اونجا همون ساحلیه که اولش اومدیم، بریم اینجا یه دونه آبجو بزنیم. سلامتی. فقط 2 نفر اومدیم این همه میز گرفتیم اینجا، فقط من و نوید نوشیدنی سفارش دادیم. بالا هم یه آب گازدار گرفتیم. گفتیم برای اینکه زشت نشه یه تاکو و یه گواکاولی هم سفارش دادیم. چرا آبجو نگرفتی؟ چرا آبجو نگرفتی؟ آره بچه ها اصلا اهلش نیستن. دیگه وقتش شد که اینجا رو ترک کنیم و بریم سمت خونه بچه ها. چه دیوسی. خود دختر خیلی خوبه فوش نده. خودت ندی؟ خب جمع شدیم خونه بهاره اینا، قراره قیل بذاریم. قیلو بزن. آره نه این قیل اون قیلو قراره بزنیم. من که نه ولی بچه‌ها این خلافکارا. بعد دیگه همینجور هم قول داده به همون که گیتار خسته‌شو برامون بنوازه. اوه چه کردی؟ چی داری میذاری؟ این چیه؟ این؟ نه این آها مثل به آره همسه. یک ایرانی همیشه چایشو میخوره. به به با آهنگ EDM. حسینو چه غریبه.
وصل میشه به کائنات. بهت فشار نیاد نمید. نگاه کن چقدر داری زحمت میکشی آخه. به این قسمت سالم میزی. بیا این یک مهمان فوق العاده پررو داریم اینجا که میگه این چه میزیه یکم بزرگترش کن. پس از دعواهای فراوان اون صحنه که دیدین کار زشت و وحشیانه‌ای که با من کرد من پریدم و گوشیمو سیف کرد نجات دادم. فقط خواستم بدونین که چقدر مهمون بی ملاحظه و دوباره پرید که چنگ بزنه. بریم که این آهنگای خفن و باحال خیلی نوستالژی رو بخونیم با گیتاریست عزیزمون حمید. به به خبر اومد سفر بریزه پیشم بیخبر همین رویاها میشم دوباره باز تنها میشم شب میگم شب بمونه به باد میگم تا صبح بمونه اگه فراموشم کنی هر که آغوشم کنی پرنده دریا میشم تو جنگ بود رها میشم میرم که هر شبی نمونه بیام به سوی اون دیاری که توش منو تنها نذاری اگه یه روز نوم تو گوش من صدا کنه دوباره باز دمت بیاد که منو مبتلا کنه میگم کاریش نباشه بذار درد تو دواشه بره توی تموم جونم که باز بهار باز بخونم بهت میگم کاریش نباشه بذار درد تو دواشه بره توی تموم جونم که باز برات آواز بخونم که باز برات آواز بخونم. به افتخارش به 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 به.